سلام، من نسرین هستم. به کانال آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو طرز تهیه کیک موکا را تماشا میکنید. قبل از شروع آموزش اگر دوست دارید که ویدیوهای دیگر من رو از دست ندید، همین الان روی دکمه سابسکرایب و زنگوله کنار آن کلیک کنید. برای تهیه این کیک خوشمزه به مواد زیر نیاز دارید: 1 پیمانه روغن، 1 پیمانه شکر، 2 پیمانه آرد، 1 قاشق چایخوری وانیل، 2 عدد تخم مرغ، 1 پیمانه شیر، 2 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر، مقداری نمک، پودر کاکائو به میزان دلخواه. ابتدا روغن و شکر رو خوب به هم میزنیم تا رنگ مخلوط سفید بشه. بعد از اون تخم مرغ‌ها رو یکی یکی اضافه میکنیم. هر بار بدون توقف حدود 3 تا 4 دقیقه هم میزنیم تا به خوبی مخلوط بشه. در میانه راه هم وانیل رو اضافه میکنیم تا بوی تخم مرغ گرفته بشه. در مرحله بعد 1 پیمانه شیر رو به آرومی اضافه میکنیم و همزمان هم میزنیم. مخلوط آرد الک شده، بیکینگ پودر و نمک رو در چند مرحله به مخلوطمون اضافه میکنیم. احتیاجی به استفاده از همزن دستی نداریم. با همون همزن برقی مخلوطمون رو یه دست میکنیم. در مرحله آخر بنا به سلیقه مقداری از مایع کیک رو با پودر کاکائو مخلوط میکنیم و یک درمیون در قالب کیک میریزیم. البته میتونید کیکتون رو به همون شکل وانیلی یا کاملا کاکائویی هم پخت کنید. در پایان مایع کیک رو در فر از قبل گرم شده با دمای 175 درجه سانتیگراد به مدت 45 دقیقه قرار می‌دهیم. نوش جان. اگر چنانچه شما هم این کیک خوشمزه رو تهیه کردید، لطفاً تجربتون رو از پخت اون با من به اشتراک بگذارید. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید
و روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید.